با سلام به همه شما دوستان عزیزم، امیدوارم حال همتون خوب باشه. اسم این برنامه دیدار جان هست. دیدار جان یعنی ملاقات و رویارویی با چهره و خود اصلی و حقیقی ما. دیدار جان یعنی این که ما اول به این درک برسیم که کی هستیم و چرا اینجا هستیم. دیدار جان یعنی این که بفهمیم دلیل این حجم بالای نگرانی ها و آشفتگی ها و ترس هامون چیه و چطوریه که ما سالیان سال یا حتی یک عمر بدون اینکه بدونیم و بخوایم یا بفهمیم چرا تمامی این دردها و رنجهامون رو لحظه به لحظه با خودمون حمل کردیم و چرا از شادی درونی و ذاتیمون جدا شدیم و گمش کردیم. یکی از دلایلی که لازمه که خودمون رو بیشتر بشناسیم اینه که متوجه بشیم که ما جدای از هیچ موجود یا مخلوقی در این عالم نیستیم. وقتی که خودمون رو بهتر شناختیم میفهمیم که فرمول ساختاری اتمی، مولکولی و سلولی اجزای بدن ما و هر چیز دیگه‌ای که میبینیم کاملا یکیه و منشأ و اصل تمام خلقت و ذرات توسط یک جریان نامرئی که انرژی نامیده میشه داره کار میکنه. حالا علت تمام ترس ها، رنج ها و نگرانی های ما چیه؟ ترس از تجربه نکردن و ناشناخته بودن هر چیزی ناشی میشه. علت تمامی ترس های ما هم اینه که ما برای خودمون همچنان ناشناخته هستیم. بنابراین از ابزارهایی که به ما داده شده تا زندگی راحتتر و شادتری رو تجربه بکنیم اومدیم استفاده های غلط کردیم. اومدیم از همین ابزار که یکیش فکره، هیجانهای مختلفی مثل خشم، مثل کینه و غم رو ایجاد کردیم و زندگیمون رو به جهنم تبدیل کردیم. بدون اینکه متوجه باشیم یک عمر رو در همین حالات نامطلوب موندیم و زندگیمون رو هدر دادیم. تمام نقش و کار فکر توی زندگی ما فقط ایجاد درده. ذهن ما شادی واقعی رو نمیشناسه. وقتی که ذهن از تکاپو بیفته تازه شادی ها پیدا میشن. یک موضوع خیلی مهم که تو این قسمت میخوام بگم اینه که عده زیادی از مردم تعریف درستی از شادی ندارن. یعنی از کودکی معنی درست شادی بهشون منتقل نشده و حس شاد بودن کاملا براشون تفسیر غلطی شده و این خیلی دردناکه. مثلا کسی توی خانواده بزرگ میشه که درکش از شادی یعنی خریدن و به دست آوردن هر چیزی مثل خونه، ماشین، پول، مدرک تحصیلی، لباس، جواهر و خیلی چیزهای دیگه و فقط هدف از به دست آوردن و داشتن اونها پوز دادن و اثبات حس برتری اونها نسبت به فامیل یا دوست و آشناست. در صورتی که اون بچه وقتی این چیزها رو میبینه، وقتی همه این چیزها رو داره، هیچ وقت ارتباط سالم، صادقانه، پر از عشق و احترامی رو بین اعضای خانواده‌اش ندیده و درک نکرده. بنابراین فکر میکنه که زندگی یعنی همین. یا خیلی تو محیطی بزرگ شدن که دست انداختن و مسخره کردن دیگران براشون شاد بودن و تفریح تعبیر شده. یا خیلی کشتن و آزار دادن حیوانات براشون به عنوان یک شادی و سرگرمی معنی شده. حالا مقصر اصلی کیه؟ کسی این وسط مقصر نیست، چون الگوهای کودکی این افراد الگوهای درستی نبودن. بنابراین تعریف درستی از کلمه یا حس شادی رو نتونستن یاد بگیرن و بفهمن. اونا هم مثل بزرگتراشون گم و گیج و بیخبر از همه جا موندن و فقط این جسمشونه که به مرور زمان رشد میکنه. اون اصل کاریه، یعنی شعور درونی و اجتماعیشون، اون همونجا استاپ کرده تو کودکیشون و دیگه رشد نکرده. پس طبیعیه که نفهمن که زندگی جنگ و چشم و همچشمی و مسخره کردن مردم و برتر بودن از دیگری و آزار و اذیت کردن حیوانات و خیلی چیزای دیگه نیست. اینو بدونین، تنها آدم‌هایی که باور دارن موفق نیستن همیشه و هر کجا دارن از موفق بودنشون حرف میزنن. تنها آدم‌های بزدل و ترسوان که همیشه دم از شجاع بودن میزنن و ادعا میکنن که از چیزی نمیترسن. و تنها انسان‌های غمگین هستن که اصرار دارن که بگن
که با داشته هاشون و با به رخ کشیدن اون چه که اونها دارن و دیگران ندارن به دیگران این پیام رو بدن که اونها غمگین نیستن و شادن. یه انسان سالم از لحاظ روانی حالش همیشه خوبه و دنیا براش قشنگه، نیازی به کارهای اضافی نداره. همیشه هم سعی میکنه تو لحظه ی حال بمونه و از زندگیش لذت ببره. اون آدم ناسالم و بیماره که من ذهنیش با دردها و کمبودها و رنجهای درونیش اومده چاقویی رو ساخته و با اون چاقو داره به خودش، به فرزندش، همسرش یا دوست و فامیلش آسیب میزنه تا بلکه بتونه یکم از اون دردهاش رو کم بکنه. یه پرستار استرالیایی یه تحقیقی که بین افرادی که به مرحله آخر زندگیشون رسیده بودن و پزشکان از درمانشون قطع امید کردن و اونا رو برای سپری کردن روزهای آخر زندگیشون به خونه هاشون فرستاده بودن انجام داده. اون توی این تحقیق حسرت‌های مشترک تمام این افراد نزدیک به مرگ رو یادداشت کرد. 5 حسرت خیلی مهم در همه اون افراد مشترک بود. این 5 حسرت اینا بودن: ای کاش شهامت اینو داشتم که به دنبال زندگی و آرزوهام برم، نه اینکه به خاطر انتظارات مردم از آرزوهام چشم پوشی بکنم. ای کاش اینقدر سخت کار نمی کردم. ای کاش این شجاعت رو داشتم که از واکنش دیگران نترسم و احساساتم رو سرکوب نمی کردم. ای کاش ارتباط بیشتری با دوستانم یا با دوستان قدیمی برقرار می کردم. و آخرینش این که شاد بودن برای همه یک انتخابی. چرا من در طول زندگیم شاد بودن رو انتخاب نکردم؟ چرا سعی نکردم زندگی رو تغییر بدم و الگوها و باورها و عادات غلط زندگی رو دور نریختم؟ الان شمایی که دارین به این حرف گوش میدین، این برای شما یه علامت و یک فرصته که خیلی زودتر از اونها میتونین به خودتون بیاین، وضعیت خودتون و زندگیتون رو بازبینی بکنین و ببینین که آیا تعریفی که از شادی و از زندگی دارین درسته؟ آیا نیاز هست که خودتون رو تغییر بدین؟ چقدر برای تایید دیگران خودتون رو توی درد و رنج و اجبار قرار دادین؟ این نشونه ها رو جدی بگیرین. خانکان کس که چما شد همه تسلیم و رضا شد، گرو عشق و جنون شد گوهر بحر صفا شد. مه و خورشید نظر شد که از او خاک چو زر شد، به کرم بحر گوهر شد به روش باد صبا شد. چو شه عشق کشیدش ز همه خلق بریدش، نظر عشق گزیدش همه حاجات روا شد. به سفر چون مه گردون به شب 14 پر شد، به نظرهای الهی به یکی لحظه کجا شد. دل تو کرد چرایی به برون ز آخور غالب، وگران نیست به هر شب به چراگاه چرا شد. خنک آنگه که کند حق گنهت طاعت مطلق، خنک آن دم که جنایات عنایات خدا شد. سفر مشکل و دورش بشد و ماند حضورش، ز درون قوت نورش مدد نور سما شد. خنک آن که یعنی خوش به حال کسی که، مولانا میگه خوش به حال کسی که مثل من بشه، کسی که مثل من سراسر تسلیم خدا بشه و به طور کامل هوشیاری نابی و خالصی بشه و از خودش آگاه بشه. خیلیامون معنی تسلیم رو درست متوجه نشدیم و خیلی‌ها پرسیدن تسلیم یعنی هر کی هر کاری که خواست بذاریم با ما بکنه و یه چیزی نگیم یا شرایط زندگیمون رو نیاییم عوض بکنیم. تسلیم به این معنی نیست که شرایط بیرونی زندگیتون رو عوض نکنین یا از خودتون توی شرایط خاص دفاع نکنین یا زندگیتون رو نسازین. تسلیم یعنی این که با خودت به صلح درونی برسی تا هوش و خرد درونی تو بیدار بشه و بتونی عاقلانه ترین و درست ترین تصمیم رو برای زندگیت بگیری و بعد از اون خودتو سرزنش نکنی و با خودت نجنگی. خیلی ها هستن که برای بهتر کردن زندگیشون یه تصمیمی رو میگیرن که از سر خرد و شعور نیست، بلکه از سر خشم و عصبانیت و لجبازی با شرایط اون لحظه هست. پس هر اتفاقی که میفته دیگه اونقدر با خودتون نجنگین که چرا من، چرا اینجوری شد، ای کاش اینجوری نمیشد، چرا آدما اینجوریان، چرا اینجوریان، چرا من این همه از عمرم هدر رفت و این اتفاقا از دید یک آدم باهوش و بدون من ذهنی
یعنی اتفاقی که برای هر آدم زنده ممکنه بیفته و اتفاقات و حوادث یا بیماری ها هم برای آدم های زنده میفته دیگه. برای مرده ها که اتفاقی نمیفته. زندگی یعنی چالش و از سر گذروندن حوادث ناخوشایند یا خوشایند. مولانا میگه خوش به حال کسی که مثل من تسلیم و رضا شد و تحت تاثیر اتفاقات یک دم عاشق یا یک دم دیوانه نمیشه. یعنی حالی به حالی نمیشه. یه موقع حالش خراب نیست، یه موقع حالش خوب نیست. اینا کار من ذهنیه. من ذهنی به هیچ وجه به دنبال آرامش نیست و همیشه طالب جنگ و ستیزه با خودش و مردمه. همیشه در حال غر زدن و مقایسه کردن و کنترل کردن و رقابت کردن با مردمه. اصلا کار هر روزش ایجاد کردن همین درد هاست. بیت بعدی میگه کسی که گوهر بحر صفا میشه، منظور همون انسان واقعی و بیدار شده از خواب فکرش توی زندگی زمینیه که ویژگی و صفت ماه و خورشید رو میاد پیدا میکنه. یعنی میتونه از خودش انرژی رو ساطع بکنه که مثل انرژی ماه و خورشیده که رایگان، روشنی بخش و آرامش بخشه و بدون توقع و انتظاره. انرژی که اول به دردهای او، به رنجش‌ها و کینه‌ها و کدورت‌ها و حسادت‌ها و ناراحتی‌های او میتابه. اونها رو ذوب میکنه و از بین میبره و بعد این شخص وقتی که به این مرحله رسید میتونه روی زندگی دیگران هم تاثیرگذار باشه و این انرژی و گرما و خوبی رو هم به زندگی دیگران بتابونه. این شخص از لحاظ بخشش و کرم مثل یک دریا گوهرساز یا مرواریدساز میشه و روشش مثل باد صبا نرم و منعطف و تسلیم میشه که به هر سوی میوزه و دانه ها و گرده ها و جبهه های مختلف هوا رو جابجا میکنه و هوا رو متعادل نگه میداره. مولانا میگه وقتی که با تسلیم آماده شدی، به حرف حق گوش کردی و عمل کردی و پرهیز از نبایدها کردی، اون موقع شاه رضا به صورت شادی در تو بیان میشه. یعنی تو از ذهنت میبری و افکار مزاحمت رو دیگه نمیبینی. اون موقع است که خوش به حالت میشه و خدا تو رو به سوی زندگی و عشق حقیقی خودش میکشه و تو رو از خلق و از جماعت و از نیاز به اونها جدا میکنه. اون موقع است که تمام انتظاراتت از مردم، مقایسه کردنات، رقابت کردنات، رنجیدنها و کنترل کردنهات که حتما باید دیگران مطابق میل تو عمل کنن از بین میره و بعدش میبینی که دیگه دنبال روی کسی نیستی و میگی بذار هر کی هر کاری که دلش خواست بکنه، من مثل اونا نیستم. و از اون به بعده که همه نیازهای تو برطرف میشه و خواستهات برآورده میشه. وقتی که انسان توی ذهنش زندگی میکنه همیشه بین گذشته و آینده داره سیر میکنه، ولی وقتی که تسلیم و راضی از هر چیزی میشه از ذهنش کنده میشه و مثل ماه شب 14 مورد نظر خدا و کامل دیده میشه. خوش به حال اون موقعی که خدا گناهان و جنایاتی رو که همه زائیده من ذهنی بشر هست رو ببخشه و حتی اونا رو تبدیل به عبادت بکنه. تو بیت آخرم مولانا میگه سفر کردن و زندگی کردن در ذهن پر از درد و مرضه. هیچ کس تا به حال از طریق ذهن به آرامش و حضور نرسیده. پس برای شاد بودن اول باید تعریف درست شادی رو بدونی، من ذهنت رو بی‌هویت بکنی و با جانت که پر از شادی و نوره دیدار بکنی و از بیخانمانی و تاریکی و غم نجات پیدا بکنی. دوستان گلم وقتتون بخیر و تا برنامه بعدی همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.